اگه یاد بگیری سکوتتو کنترل کنی، آدما رفتاراشون و رابطه‌هاشون بهت احترام میذارن. میخوای تو هم قدرت سکوتو یاد بگیری؟ پس سابسکرایب کن و بریم سراغ جایی که همه چیز از اونجا شروع میشه. سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. من زهرم، به این ویدیو خیلی خوش اومدی. امروز میخوایم در مورد قدرتی صحبت کنیم که اگر باهاش همراه بشه همه چیز عوض میشه. حتی از فردا نگاه آدما به کل زیر رو میشه. قدرتی که نه صدا داره، نه اصلا سر صدا میخواد، نه توضیح، اما جذب میکنه، کنترل میکنه و قدرت میسازه. اسمش چیه؟ قدرت سکوت. Silent Power. خیلی ها فکر میکنن سکوت به نشونه ضعفه، اما سکوت واقعی یعنی انتخاب زمان حرف زدن و این خودش یه قدرته. امروز قراره قدرت سکوتو از دل کتاب براتون باز کنم و چیزی که آخر ویدیو به دست میاد یه نسخه جدید از خودته. بخش 1. سکوت یعنی چی؟ یه جمله طلایی تو کتاب هست که میگه سکوت یعنی حفظ انرژی. سکوت یعنی اینکه حرفی و هر جا نزنی، هر جا خرجش نکنی. یعنی اینه که سکوت یعنی واکنش نشون نمیدی، بلکه انتخاب میکنی. آدمای پرحرف انرژیشون رو میسوزونن، آدمای ساکت انرژی ذخیره میکنن و انرژی ذخیره شده میتونه شما را تبدیل کنه به قدرت جذابیت، قدرت کنترل فضا و قدرت تصمیم گیری ها تبدیل کنه. تو جمع دیدیم بعضیا بلند صحبت میکنن، سریع حتی تون، اما یکی دو نفر هستش آروم نشسته، اما وقتی که حرف میزنن همه سکوت میکنن و گوش میدن. این قدرت سکوت تو عمله. سکوت یعنی اجازه بدی آدم خودشون رو لو بدن و تو با گفتای اون فرد اونا رو تحلیل کنی توی آرامش. بخش 2. چرا سکوت جذابیت میسازه؟ کتاب توضیح میده وقتی نتونی ذهن کسی رو بخونی کنجکاو میشی. سکوت درست تو رو به یک معما تبدیل میکنه. ذهن انسان عاشق معماست و به معما احترام میذاره. سکوت تو چیزیه که طرف مقابلت رو وادار میکنه به بیشتر صحبت کردن، بیشتر حرف زدن تا بتونه ذهن تو رو بخونه. بچه‌ها تو رابطه ها دیدیم وقتی کسی ناراحته 90% آدما سریع شروع میکنن به توضیح دادن، اما چند درصد هم هستن مکث میکنن، سکوت میکنن، طرف مقابل کنجکاو میشه یا تا حدودی نگران، چون تو قابل پیش بینی نیستی. انسان ناخودآگاه به چیزی که رمز آلود باشه بیشتر احترام میذاره. حالا میگیم چرا؟ چون ذهنش نمیتونه تو رو طبقه بندی کنه. بخش 3. سکوت موقع خشم. کتاب میگه وقتی کسی عصبیه مغزش رو حالت منطقی نیست. پس ما اینجا فهمیدیم هر بحثی تو این شرایط بیفایده است. سکوت سوخت دعوا رو قطع میکنه. نه بگیم ضعیفه ها، نه، بلکه داره شرایط رو مدیریت میکنه. طرف مقابل داره داد میزنه، تو نگاش میکنی بدون توضیح، بدون جمله، حتی با یک واکنش. اتفاقی که میفته تو چند لحظه اول فرد مقابلتون با خودش روبرو میشه و کنترل فضا به سمت شما برمیگرده. وقتی سکوت میکنی طرف مقابل ناگهانی با خود واقعیش مواجه میشه و این لحظه ناگهانی تکون دهنده است. بخش 4. سکوت در جمع. کتاب توصیف میکنه وقتی که آدما
کمتر صحبت کنن با ارزش تر دیده میشن. نه چون بهترن ها، نه، چون کمیابترن. مغز آدم ها، کلا ذات آدم اینه که چیزی که زیاد باشه سریع رد میشن، اما با کمبودی یه چیزی اون ارزشمندتر میشه. پس با کمتر صحبت کردن شما حرفاتون ارزشمند و کمیاب میشه. تو جمع شما کسی هست که وقتی صحبت میکنه همه ساکت میشن؟ نه اینکه محکم و بلند حرف بزنه، نه، آروم و دقیق. این سکوتش باعث میشه که وزن حرفاش سنگین بشن. سکوت تو باعث میشه که هر وقت که حرف بزنی انتظار یک چیز مهمو از شما داشته باشه. بخش 5. سکوت در روابط. این بخش ترکیبی از کتاب و تجربه آدمان. کتاب میگه جذابیت از حرف زدن زیاد نمیاد، از سکوت درست میاد. وقتی تو توضیح اضافه ندی، به جا مکث کنی، دنبال تایید دیگران هم نباشی، سریع جواب ندی و هر چیزی رو سریع لو ندی، تو تبدیل میشی به آدمی که شناختنش ارزش داره. دوست شما از شما میپرسه اتفاقی افتاده؟ چرا ساکتی؟ اما شما به جای نوشتن 10 پاراگراف یک جمله سنگین و محترمانه و جذاب بنویسید. چی؟ الان آماده حرف زدن نیستم، بعدم با هم صحبت کنیم. همین. بخش 6. سکوت و مدیریت انرژی ذهن. سکوت باعث میشه که ذهنت از حالت واکنشی به حالت منطقی تغییر کنه. قبل از اینکه حرف بزنی تحلیل کن. در واقع قدرتتو 10 برابر میشه. فرض کن تو توی بحثی هستی که میتونه تبدیل به دعوا بشه، ولی تو یک لحظه مکث میکنی. همون مکث آینده‌تو میسازه. همون مکث سطح اشتباه تو رو پایین میاره، سطح احترام دیگرانم بالا. یعنی تو واکنش سریع نمیدی، میذاری مغزت از حالت بقا به حالت قدرت تغییر کنه. بخش آخر، تمرین هایی برای ساختن قدرت سکوت. 1. مکث 2 ثانیه. قبل از هر صحبت کردن یا جواب دادن مکث کن. بیایم از همین حالا شروع کنیم. 2. جواب‌های کوتاه اما سنگین. کوتاه حرف زدن یعنی کنترل. 3. گفتن جمله تله. من الان آماده ای صحبت نیستم. این هم جذابیت رو بیشتر میکنه و هم کنترل تو پس میگیری. 4 چیه؟ نگاه کن، تحلیل کن، بعد صحبت کن. آدمی که همیشه اول گوش میده بعد صحبت میکنه همیشه یک قدم از بقیه جلوتره. 5. نگه داشتن راز. هر کسی شخصیت تو بدونه قابل پیش بینی است و این میشه سکوت تو، میشه امنیت روانی. آخریش میشه نگفتن بی صدا. گاهی هیچی نگفتن بهترین جوابه برای اونا. سکوت یعنی قدرت. یعنی تو لازم نیست برای ارزش خودت بجنگی. تو با رفتارت، نگاهت، مکثات همه دارن بلندتر از کلمات فریاد میزنن که تو ارزشمندی. اگه تو الان اینجا بودی، تو وارد 10% آدمایی شدی که سکوتو مهارت میدونن. اگر میخوای ویدیو بیشتری برای جذابیت‌ها، شخصیت‌ها، هم قدرت سکوت بدونی، حتما سابسکرایب کن، چون مسیرت تازه از الان شروع شده. بچه‌ها خیلی ممنونم تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. بحث امروز به نظرم خودم خیلی جذاب بود و میتونه قدرت حضورتون رو توی جمع بالا ببره.
تا ویدیو بعدی. ساکت بمون اما قوی. خدا نگهدار.